خب آقا یه دونه ایکس باکس سری اس امروز اینجاست که قراره با هم دیگه بازش کنیم برای تمیزکاری، سرویس، تمیز خمیر حرارتی و همینطور تعویض پورت HDMIش. همونجوری که میبینید این دستگاه افتاده و پورت HDMIش ضربه خورده، آسیب دیده و قراره که پورت HDMIش هم عوض کنیم. این ویدیو رو میذارم برای سرویس دستگاه. اگه میخوای فقط تعویض پورت HDMI هم ببینی ویدیو رو واسه این بالا میذارم، این ور میشه، نمیدونم اون ور این ور، همین بالای تصویر سمت راست اگه نگاه کنی واسه یه دونه اینفو باکس میاد که میتونی اونجا کلیک کنی و فقط تعویض پورت HDMI رو ببینی. ولی پیشنهاد میکنم این ویدیو رو از دست ندی، چون که توی این ویدیو دستگاه رو کامل باز میکنم و میتونی مراحل باز کردنش هم ببینی و همینطور سرویس دستگاه. بریم ببینیم که باز کردن این دستگاه، سرویسش و بقیه مسائلش به چه صورت. اولین کار اینه که اینجا رو ببینم ما یه پیچ باید داشته باشیم. این دو جا پیچ های سفتی هم داره. این میشه دوتا پیچ اینجا. باید این قاب رو بیاریم بالا به این صورت. اینجا میرسیم به اصل داستان و این پیچایی که داریم. من برای اینکه این پیچا رو سریعتر باز کنم اینها رو اینجوری باز میکنم. اینجا دوباره پیچ کوچیک‌تر داریم. میکنم تی 7. این سه تا پیچ هم اینجا. از کاور این قسمت. این داخل دستگاه ببین فن و پاور سوپلایش اینجا، ایر فلو زده مثلا به این سمت. اینو میاریم بیرون. یک کابل داره این طرفش. این از فن و کابلش میذاریم بغل. و اینم هیت سینک است. پاور سوپلای دستگاه که اینجا قرار میگیره و این دوتا پایه این تو قرار میگیره که برق دستگاه رو تأمین میکنه.
ببین این 4 تا پیچی که اینجا باز میکنید این میشه پیچای این هیت سینکتون. اینجا رو برای اینکه باز کنیم ببین این دو طرف این 2 تا پایه داره که اینجا رفته تو بدنه، اینا رو آزاد کنید که این USB بتونه شل بشه این رو کاور روش که بردو بتونید بیارید بیرون. به این صورت این اینجا این میاد روی USB قرار میگیره که این 2 تا پایه میرن توی بدنه، میرن این قسمت و این قسمت. خب به همین راحتی باز شد. اینم میذارم این طرف. این هیت سینک دستگاه رو که میبینید یه سایز تقریبا 15 سانتی داره. ببینم حافظه سندیسکیه که روش هست. برای اینکه هیت سینک رو بتونید باز کنید این پایه هایی که اینجا پشت هیت سینک قرار دارن یه حالت این شکلی مانندن که این پیچ که قرار داره اینا میرن پشت پیچ وای میستن. این برای این کار میتونی مثلا یه دونه 2 سو سایز این پیدا کنی، اینو میندازی این پشت میاری بالا، این پیچ گوشتی 2 سوتون رو اینجا میذارین، گوشتی 2 سو رو میذاری اینجا، این میاد بالا، بعد این آزاد میشه که بتونی هیت سینک رو از پشت به این صورت جدا کنی. این اصلا برداری بذاریش سر جاش. ببین اینجوری میذاری اینجا، به این صورت. اینا رو میتونی دوباره جمع کنی وسط که زمانی که میذاری دستگاه رو میبندی اینا دوباره روی دستگاه به همین شکلی که قبلا باز شدن دوباره باز میشه. این میشه از این قسمت. خب این هم از این خمیر حرارتی شو من تمیز کنم. این قسمت ها رو اینجوری، این خمیر خشک شده این قسمت خمیر حرارتی، این از خمیر حرارتی ما به این صورت. خواهشی که ازتون دارم در مصرف صرفه جویی کنید، هرچی بیشتر بمالی خنک‌تر نمیشه. اینم میذارم این رو این قسمت. اینجا ما اینو داشتیم که میرفتن پشت این پیچ ها قرار میگرفت. استپ بای استپ که میای جلو، ببین اینا رو مثلا میاریم وسط اینجوری. در همین حد کافیه، اون فشار کار خودش رو میکنه. بعد این میومد این تو، بعد اینو داشتیم که این شکلی. خب این میومد پایین که این پورت رو نگه میداشت. بعد از اون اینو یه تمیز میکنم میذارم اینجا، بعد فن رو تمیز میکنم و بعدم پاور دستگاه. گفتم که بتونم هر قسمت رو موقع بستن، ببین اینو میاری این و اینو اینجوری میذاری این رو، فن رو وصل میکنی. چهار تا پیچ داشتیم اینجا،
بعدم که دیگه بقیه پیچا رو میبندیم. با این پیچ که میمد اینجا اینا میومد اینجا. این پیچا رو از این پشت ببین اینا باید تو باشن که دستگاه رو بتونید جا بندازید. ببین اول این رو میذاری تو، بعد این سمت، بعد پیچ سبزا رو میبندی. مرحله آخرم که دیگه میشه این کاورش، چشویی میاد تو و دو تا پیچایی که اینجا قرار میگیره. این کاورای سفیدش رو میچسبونم روش. و این برای تست. خب اینم از این ویدیو. سابسکرایب کن حتما کانالو، زنگوله‌ش هم بزن چون که ویدیوهای لایو هست بعضی وقتا. ما هم توی لایو دستگاه رو با هم دیگه تعمیر کنیم. لایک کن ویدیو رو، نظرتو واسم توی کامنت ها بنویس، سوالی هر چیزی هست میتونی واسم توی کامنت ها بنویسی، میخونم کامنت ها رو، تا اونجایی که بتونم جواب میدم. و تا ویدیوهای بعد.